شاید هیچ کس فکرشو نمی‌کرد که تو یه روز عادی یه هواپیمای مسافربری به چنین فاجعه‌ای دچار بشه. پرواز شماره 655 ایران ایر در سال 1988 میلادی یا 1367 شمسی به عنوان یک اتفاق تاریخی توی یادها باقی مونده. اما چه چیزی باعث شده که این داستان انقدر تلخ و قابل توجه باشه؟ من رامتین هستم و اینجا کانال داستان‌های جهان هست، جایی که از رازهای جهان از باستان تا الان رو میشنوید. توی این ویدیو میخوایم به بررسی سانحه هوایی تلخ پرواز شماره 655 و عواقب مرگبارش بپردازیم. از اشتباهات انسانی گرفته تا تنش‌های سیاسی و نظامی، همه چیز در این داستان عجیب و غم‌انگیز به هم پیوسته. پس ثانیه به ثانیه با ما همراه باش تا این حادثه رو از زوایای مختلف بررسی کنیم. در ضمن هر دو کانال داستان‌های جهان رو دنبال کن تا هر روز با داستان‌های جدید آشنا بشی. میریم به تاریخ 12 تیر 1367 شمسی یا 3 جون 1988 میلادی. این یک ناوشکن نیروی دریایی ایالات متحده به نام USS وینسنسه. این هم پرواز شماره 655 ایران ایر. این هم آبهای خلیج فارسه، جایی که این ناوشکن به پرواز شماره 655 ایران ایر شلیک کرد و این سانحه تلخ باعث کشته شدن 290 نفر شد. این حادثه نه تنها یه فاجعه انسانی بود، بلکه به طور غیر مستقیم به تحولات سیاسی و نظامی در منطقه هم مرتبط بود. این هواپیما از فرودگاه مهرآباد تهران به سمت دبی پرواز میکرد. در واقع یه ایرباس A300 بود که اون زمان مدرن ترین مدل خودش بود، با 274 مسافر و 13 خدمه و همچنین خدمه کابین شامل کاپیتان محسن رضایی 37 ساله با کمک خلبان کامران تیموری 31 ساله و مهندس پرواز محمد رضا امینی 33 ساله. جمعاً 290 نفر توی آسمون پرواز می‌کردن. این پرواز قرار بود بعد از توقف کوتاهی در بندرعباس ادامه پیدا کنه. پرواز بندرعباس به دبی کلاً 28 دقیقه تخمین زده شده بود، اما توی صبح روز حادثه به دلیل مشکلات ویزایی یکی از مسافرها هواپیما با 27 دقیقه تأخیر در ساعت 10:17 به سمت دبی به پرواز در اومد. در همون زمان منطقه درگیر جنگ ایران و عراق بود و تنش‌ها توی خلیج فارس به اوج خودش رسیده بود. نیروی دریایی ایالات متحده به حمایت از عراق مشغول بود و ناوشکن‌ها توی منطقه مستقر شده بودند. ناوشکن USS وینسنس به عنوان یکی از پیشرفته‌ترین کشتی‌های جنگی اون زمان در حال نظارت بر فضای هوایی بود. بریم به صبح روز حادثه. وینسنس مشغول یه درگیری با قایق‌های ایرانی بود که وضعیت رو به شدت متشنج کرده بود. بعد از این درگیری ناوشکن توی ناحیه نزدیک جزیره قشم مستقر شده بود. سیستم راداری وینسنس با بردی بیش از 300 کیلومتر به صورت فعال در حال نظارت بر فضای هوایی بود. همزمان پرواز شماره 655 به سمت دبی در حال پرواز بود. رادار وینسنس این هواپیما را شناسایی کرد و کد عمومی دریافت کرد که به طور واضح مشخص نمی کرد که آیا اون یک هواپیمای غیر نظامیه یا نظامی. خدمه وینسنس اول سعی کردن که با هواپیما در فرکانس‌های نظامی ارتباط برقرار کنند، اما به طور طبیعی پاسخی از پرواز غیر نظامی دریافت نکردند، چون فرکانساشون با هم نمیخوندن.
در نهایت خدمه به اشتباه فکر کردن که پرواز 655 یک جنگنده F-14 و این تصور به یه اشتباه فاجعه بار منجر شد. ساعت 10:24 صبح کاپیتان ویلیام راجرز فرمانده USS وینسنس دستور شلیک 2 موشک SM-2ER رو به سمت پرواز 655 صادر کرد. موشک SM-2ER یا Standard Missile to Extended Range یکی از پیشرفته ترین موشک‌های سطح به هواه که توسط ایالات متحده آمریکا برای دفاع هوایی دریایی طراحی شده. این موشک دارای بردی در حدود 150 تا 240 کیلومتره که اون رو برای محافظت از ناوها در برابر تهدیدهای دوربرد مناسب می ساخت. این شلیک منجر به انهدام کامل هواپیما و کشته شدن تمامی 290 نفره داخل هواپیما شد. بعد از این ثانیه تلخ هوایی واکنش عمومی شدیدی به وجود اومد. خیلیا بر این باور بودن که اگه اطلاعات بروزتری به دست خدمه وینسنس میرسید این فاجعه قابل جلوگیری بود. نیروی دریایی ایالات متحده هم شروع به تحقیق و بررسی روی این مسئله کرد. نتیجه تحقیق اینطوری مشخص شد که علیرغم اینکه کاپیتان راجرز با اطلاعات محدود دستور شلیک موشک‌ها رو صادر کرده، اما اقدامش تو اون شرایط سهل انگاری نبوده و به نوعی مجبور بوده که برای حفظ امنیت منطقه چنین تصمیمی بگیره. بنابراین با وجود این فاجعه از بعضی از خدمه وینسنس از جمله راجرز بابت خدماتشون تقدیر شد. از طرفی دولت ایالات متحده هم از پذیرش مسئولیت کامل این حادثه سرباز زد و ادعا کرد که ایران هم تو وقوع این فاجعه نقش داشته و نباید تو شرایط جنگی از اون مسیر و تو اون زمانبندی پرواز می‌کردن. در نهایت در سال 1996 ایالات متحده صرفاً مبلغی رو به عنوان غرامت به خانواده قربانیان پرداخت کرد. ایالات متحده مبلغ 61.8 میلیون دلار به عنوان غرامت به خانواده‌های قربانیان پرداخت کرد. این مبلغ به طور تقریبی برای هر قربانی حدود 213,000 دلار تعیین شده بود. با توجه به این توافق در دیوان بین‌المللی دادگستری ایالات متحده مبلغی هم برای خسارت به هواپیمای سرنگون شده پرداخت کرد. این حادثه شباهت‌هایی با حوادث هوایی دیگه هم داره. از جمله سرنگونی پرواز 207 خطوط هوایی کره‌ای توسط اتحاد جماهیر شوروی در سال 1983. هر دو حادثه شامل شناسایی اشتباه هواپیماهای مسافری بود. با این حال روایت‌های رسانه‌ای در مورد آنها به شدت متفاوت بود. ضمناً مقایسه حادثه پرواز 655 ایران ایر با سرنگونی پرواز 752 خطوط هوایی اوکراین توسط ایران هم قابل توجهه. مقایسه دقیق این حوادث نشون میده که چطور پوشش رسانه‌ای که تعصبات اجتماعی رو منعکس میکنه در این دو سانحه کاملا متفاوت بود. در حالی که ایران به شدت آمریکا رو تو سانحه پرواز 655 مقصر میدونست، اما به همون میزان در پرواز 752 اوکراین خودش رو بی تقصیر جلوه میداد و میگفت که این صرفاً یک اشتباه تو شرایط جنگی و وضعیت آماده باش نظامی بوده. اما چیزی که مشخصه عامل اصلی سرنگونی پرواز 655 ایران ایر توسط آمریکا و عامل اصلی سرنگونی پرواز 752 توسط ایران بود. اما داخل هر دو این پروازها تعداد بسیاری از انسانهای عادی بودند که متاسفانه همشون رو از دست دادیم. حین اینکه صانع هوایی 655 کم کم ابزاری برای تجزیه و تحلیل مشکلات شناسایی در شرایط جنگی شد، نظریه‌های مختلفی هم
درباره اون به وجود اومد. بعضی میگن که این حادثه میتونه به خاطر فشارهای سیاسی و نظامی به نیروی دریایی ایالات متحده بوده باشه، اما این فقط یک اشتباه نظامی بود یا عوامل پیچیده‌تری در پس اون وجود داشتند. آیا تنش‌های ژئوپلیتیکی و جنگ در منطقه به چنین اشتباهی دامن زده؟ خیلی از کارشناسان و تحلیلگران نظامی میگن که شاید یک جنگنده ایرانی احتمالاً از نوع F-14 تامکت اون موقع توی آسمون بوده و آمریکایی‌ها پرواز 655 رو با اون اشتباه گرفتن. البته مدارکی هم وجود داره که میتونه به این نظریه یک کم وزن بده. با توجه به اوضاع داغ جنگ ایران و عراق کاملا طبیعی بود که جنگنده ها توی آسمون خلیج فارس بچرخن. ناوشکن وینسنس هم در حالت آماده باش بود و هر تهدیدی رو زیر نظر داشت. بعضی از گزارش ها میگن که خدمه وینسنس به خاطر اطلاعات متناقض داده‌های راداری و فشار عصبی احتمالاً دچار اشتباه در شناسایی هدف شدن. در نتیجه اگه یک جنگنده هم در منطقه بوده ممکنه داده‌های راداری اون با داده‌های راداری پرواز 655 قاطی شده باشن و باعث گمراهی و نتیجه‌گیری نادرست شده باشه. بعضی گزارش‌ها میگن آمریکایی‌ها در تلاش بودن که تهدیدات رو شناسایی و در نطفه خنثی کنن. این ممکنه به تصمیمات شتاب زده و اشتباه منجر شده باشه. این وضعیت در کنار تنش‌های موجود میتونه عامل اشتباهات جدی در تشخیص هدف بشه. به هر حال و به طور کلی نظریه احتمال مخفی شدن جنگنده نظامی حوالی پرواز مسافربری 655 به دلیل نبود مدارک قوی و واضح بیشتر به عنوان یک نظریه توطئه محسوب میشه. این حادثه نشون میده که دقت در شناسایی و ارزیابی تهدیدات تو شرایط بحرانی تا چه حد حیاتی هستند. باید به یاد داشته باشیم که توی جنگ‌ها جان انسان‌ها به راحتی به بازی گرفته میشه و اشتباهات میتونه فاجعه بار باشه. بنابراین باید دقتمون رو خصوصا تو شرایط بحرانی بالا ببریم و بهترین تصمیم گیری با کمترین میزان خسارت رو داشته باشیم.